بیشتر رابطه ها نه با خیانت تموم میشن نه با بیعشقی. با دعواهای اشتباه تموم میشن. دعواهایی که به جای حل مسئله امنیت رابطه رو میزنن نابود میکنن. اگه توی رابطه‌ای این ویدیو برای توئه، نه برای آدمای کامل، برای آدمای واقعی. باید بدونیم که اگه رابطه‌ای قرار دووم بیاره، مشکل دعوا نیست. مشکل بی قانون دعوا کردنه. پس برای دعوا هم قانون میذاریم. قانون اول: موقع دعوا گذشته رو وسط نمی‌کشیم. دعوا موزه نیست. قرار نیست خاطرات باستانی رو از خاک در بیاریم. اگه الان مشکلی هست، فقط همون الان مهمه. قانون دوم: کینه بازی نداریم. دعوا محل تصفیه حساب‌های قدیمی نیست. محل حل یک مسئله است. قانون سوم: فقط مشکل همون لحظه رو حل می‌کنیم. نه همه ناراحتی‌های جمع شده از روز اول آشنایی تا الان. قانون چهارم: یادت فلان تاریخ؟ نه. یادمون نمیاد. چون شمردن اشتباه‌ها هیچ رابطه‌ای رو نجات نداده. قانون پنجم: موقعی دعوا حرف طلاق، جدایی یا بیا تمومش کنیم نداریم. چرا؟ چون این جملات احساس امنیت رو میکشن. هدف دعوا حل مسئله است، نه تهدید رابطه. قانون ششم: اگه فضا خیلی متشنج شد، وقفه میگیریم. نه قهر، نه فرار، فقط مکث. آروم میشیم، بعد برمیگردیم حرف میزنیم. قانون هفتم: احترام خط قرمزه. فحش، تحقیر، حمله شخصی ممنوع. تو دعوا با هم تیمیت میجنگی، نه با دشمن. قانون هشتم: مشکلاتمون مال خودمونه. دعوا رو نمیبریم پیش خانواده، نمیبریم پیش دوستا، دادگاه مردمی تشکیل نمیدیم. حریم رابطه شوخی بردار نیست. این قوانین دعوا رو حذف نمی‌کنن ولی رابطه رو نجات میدن. دعوا قراره پل باشه، نه بمب. و اگه الان با خودت میگی کاش زودتر اینا رو میدونستم، بدون هنوزم دیر نیست. اگه این چیزا رو رعایت کنی، امنیت رابطت هنوز قابل حفظه. اگه این ویدیو به دردت خورد، سیوش کن یا بفرستش برای کسی که رابطش برات مهمه. اینجا قرار نیست کامل باشیم، قراره آگاه تر باشیم.